به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تارخ هستم و قسمت ششم از فصل 12 کتاب ماورای طبیعی شدن رو با شما شروع میکنم. تا انتهای ویدیو با من باشید. تغییر وضعیت شیمیایی سبب ایجاد واقعیت جدید می شود. تصور کنید اگر هم‌اکنون حواس شما 25% بیشتر شود، در این صورت تمام چیزهایی که می‌بینید، می‌شنوید، می‌چشید و می‌بویید و حس می‌کنید سبب خواهند شد که از چیزهای اطراف هوشیار شوید. اگر هوشیاری همان آگاهی باشد، پس وقتی آگاهی شما بالاتر می رود، انرژی دریافتی مغزتان بیشتر می شود. چون بدون تغییر انرژی نمی توانید تغییر آگاهی داشته باشید. و برعکس، اگر مغزتان به فرکانس متفاوتی وصل شود و این فرکانس رشته جدیدی از آگاهی را پردازش کند، در عمل مغزتان روشن می شود و چون حواس شما تقویت شده، سطح بالاتری از هوشیاری در شما ایجاد می شود. هرچه بیش انرژی یا فرکانس بالاتر باشد، تغییرات وضعیت شیمیایی بدن بیشتر خواهد بود و هرچه تغییرات بیشتر باشد، تجربه شما شفافتر خواهد بود. پس وقتی در این حالت متعالی قرار گرفتید، احساس خواهید کرد که از واقعیت روزمره خود بیدارتر و هوشیارتر هستید. با تقویت هوشیاری احساس می‌کنید که به راستی در این واقعیت متعالی هستید. اگر اطلاعات فراتر از حواس خود دریافت کنید، یعنی اطلاعاتی از نور مرئی یا خورشید نشأت نگرفته باشد، پس می‌توان گفت این اطلاعات را چشم سوم دریافت کرده است. از آنجایی که شما چنین تجربه درونی عمیقی داشته اید و تجربه های جدید شبکه های عصبی جدید را ایجاد می کنند، پس می توان گفت این تجربه مدارهای مغزی را غنی‌تر می کنند. پس وقتی بدن انرژی های بالا را پردازش می کند، این انرژی وضعیت شیمیایی را تغییر می دهد و اگر احساس نتیجه نهایی تجربه باشد، پس این تجربه احساسات و عواطف متعالی ایجاد می کند. وقتی غده پینئال فعال باشد، شما در حال دیدن با چشم دیگری هستید. با چشم درون. اگر تجمع عواطف احساس ایجاد کند و احساس انرژی باشد، پس می‌دانیم که وقتی احساسات بقا را تجربه می‌کنید، چون این احساسات فرکانس پایینی دارند، بیشتر تراکم ماده بودن را حس خواهید کرد. اما وقتی حالات بالای آگاهی را تجربه می کنید، چون این حالتها در فرکانس بالاتری ارتعاش می کنند، کمتر احساس ماده بودن و بیشتر احساس انرژی بودن خواهید کرد. به همین دلیل است که به آن می گوییم انرژی در قالب احساسات متعالی. اگر محیط به ژن‌های یک سلول سیگنال دهد و تجربیات محیط احساسات را ایجاد کنند و احساسات بازخورد شیمیایی تجربه ما در محیط باشند، آنگاه در صورتی که هیچ چیزی در محیط بیرونی تغییر نکند، هیچ چیز در محیط درونی بدن که محیط بیرون سلول به حساب می آید تغییر نخواهد کرد. برای مثال، اگر چندین سال با احساسات خود محدودگر زندگی کنید، بدنتان هرگز از نظر زیستی تغییر نخواهد کرد، زیرا بدن تفاوتی بین احساسی که از محیط بیرون نشأت گرفته و آن که از درون نشأت گرفته قائل نیست. بدن فکر می‌کند در همان شرایط محیطی سابق زندگی می‌کند، چون همان احساسات گذشته در حال تولید همان پیام‌های شیمیایی قبلی هستند. درست همانطور که بدن در محیط بیرونی زندگی می کند که در آن چیزی عوض نشده، سلول نیز در محیط شیمیایی زندگی می کند که در آن تغییری حاصل نشده است.
اما اگر در تجربه‌های درونی خود هوشیاری بالا و آگاهی گسترش یافته را تجربه کنید، تجربه‌هایی که واقعی‌تر و حسی‌تر از تمام وقایع گذشته هستند، در این صورت هر موقع آن احساس تقویت شده یا انرژی افزایش یافته را حس کنید، حالت درونی شما تغییر می‌کند و در نتیجه توجه بیشتری به تصاویری خواهید کرد که از واقعیت درونتان نشأت می‌گیرند. و اگر تجربه جدید شما آنقدر واقعی باشد که تمام توجه مغز را به خود جلب کند، این تجربه جدید یا بیداری رویداد مربوطه را از نظر عصبی در مغز حک می کند. این احساس جدید خاطره بلند مدت ایجاد می کند و به ژن‌ها سیگنال جدید می دهند. اما در اینجا تجربه‌ای که خاطره بلند مدت را ایجاد کرده است از محیط بیرون نشأت نگرفته است، بلکه از محیط درونی آمده است که همچنان محیط بیرون سلول به شمار می رود. این رویداد آنقدر قدرتمند است که شما نمی توانید هوشیار نباشید. بنابراین هرچه انرژی بالاتر باشد، آگاهی بالاتر خواهد بود. هرچه آگاهی بالاتر باشد، هوشیاری بالاتر خواهد بود. هرچه هوشیاری بالاتر باشد، تجربه شما از واقعیت گسترده تر خواهد بود. همانطور که می‌دانیم تمام ادراک‌ها بر این مسئله مبتنی هستند که مغز چگونه در اثر تجربیات گذشته سیمکشی شده است. ما در واقعیت اشیاء را آنطور که هستند درک نمی کنیم، بلکه آنها را آنطور که خودمان هستیم درک می کنیم. اگر تجربه درونی داشته باشید که در آن موجودات عرفانی دیده باشید، پیرامون همه چیز حاله از نور دیده باشید، با همه کس و همه چیز احساس یگانگی و ارتباط کرده باشید و یا زمان و مکان کاملا متفاوتی را تجربه کرده باشید، آنگاه وقتی بعد از این تجربه چشمان خود را باز می کنید، طیف واقعیت شما در حالت بیداری گسترش یافته است. چرایی این مسئله به این موضوع باز می‌گردد که تجربه درونی مذکور مغزتان را تغییر داده است و شما از نظر عصبی به گونه‌ای تنظیم شده اید که گستره وسیع‌تری از واقعیت را درک کنید. بدین ترتیب می توانید هستی خود را از درون و تجربه خود را از دنیای سه‌بعدی ماده تغییر دهید. تکامل هم در سطح فردی و هم در سطح گونه ها فرایند آهسته است. شما تجربه می کنید، آسیب می بینید، درس می گیرید و کمی رشد می کنید. سپس کمی رنج می کشید. درس بعدی را می آموزید و سراغ چالش بعدی می روید. موفق می شوید و به اهدافی می رسید. اهداف بیشتری تعیین می کنید و دوباره رشد می کنید و این چرخه ادامه می یابد. تکامل فرایندی است آهسته، زیرا شما از محیط بیرون اطلاعات جدید زیادی دریافت نمی کنید. اما وقتی این تجربه های درونی ناشناخته را که از تمام چیزهای دنیای بیرون واقعی تر هستند تجربه کنید، دیگر نخواهید توانست مانند قبل به واقعیت بنگرید، چون این تجربیات اثرات عمیقی بر شما خواهند گذاشت. مثل اینکه ارتقا پیدا کرده و یا نرم افزارتان را به روز رسانی کنید. اگر تمام واقعیتی که درک می کنید بر تجربیات شما مبتنی باشد و تجربه بین ابعادی داشته باشید، مغزتان می تواند آن چیزی را درک کند که همواره وجود داشته است، اما نتوانسته اید آن را ببینید. اگر مدام از این تجربه ها داشته باشید، به همین ترتیب طیف واقعیتی که تجربه می کنید گسترده تر می شود. این امر پرده های وهم را از چشمان شما کنار خواهد زد و هنگامی که پرده ها کنار رفت، واقعیت را آنطور که وجود دارد خواهید دید، یعنی به منزله نور روشنی بخشی در حال ارتعاش، درخشش و سوسو زدن و تمام این فرایند توسط انرژی پیش می رود. اکنون خود را روی طیف گسترده تری از اطلاعات تنظیم کرده اید و ناگهان همه چیز حس و جلوه متفاوتی نسبت به زمانی پیدا می کند که به دنیا به چشم ماده نگاه می کردید و رابطه شما تغییر می کند.
عرفا و اساتید اینگونه به مقصد رسیده اند. خود را روی دنیای درون تنظیم کرده اند و به این ترتیب درک خود را از ماهیت واقعیت دنیای بیرون گسترش داده اند. تصور کنید که اگر خود را از بند 3 مرکز پایینی انرژی یعنی احساسات بقا، ترس، رنج، جدایی، خشم و رقابت رها کنید، با مرکز قلب زندگی کنید و بر اساس عشق، یگانگی و ارتباط با همه چیز دیده و نادیده زندگی کنید، چه کسی خواهید شد؟ عرفا و اساتید به قدر کافی تجربه بین ابعادی دریافت اطلاعات فراتر از حواس را داشته اند و به لطف همین تجربه ها دیگر برابر با آن ژنهایی به دنیا نمی نگرند که از بدو تولد داشته اند. آنها دیگر اطلاعات را با آن مغزی که بدو تولد به آنها داده شده بود پردازش نمی کنند. بدین ترتیب مغزشان دیگر مانند آن مغزی نیست که بشر هزاران سال است با آن فکر می کند، بلکه به لطف تعاملی که با میدان دارند هوشیاری، مدار و ذهنی ایجاد می کنند که با آن می توانند واقعیت متفاوتی را درک کنند، واقعیتی که همیشه وجود داشته است. ویژگی‌های افسانه‌ای و جادویی غده پینئال یعنی کیمیاگر مغز چیزهای جدیدی نیستند. به نظر می‌رسد علم مدرن تازه در حال ورود به چیزهایی است که تمدن‌های باستانی از دیرباز می‌دانسته‌اند. به شکل 11-12 توجه کنید. دایره های شکل بالا که در روز 23 ژوئیه سال 2011 در زمین های کشاورزی راوندوی در بریتانیا کشف شدند، ساختار شیمیایی ملاتونین را نشان می دهند. شاید کسی می خواهد چیزی به ما بگوید. و این هم از پایان قسمت 6 از فصل 12 کتاب ماورای طبیعی شدن. تا قسمت بعد به شما میگم که یادتون باشه خیلی دوستتون دارم و شما رو به خدای مهربون میسپارم. یا حق، خدا نگهدار.